پنیک اتاک یا حمله پنیک، تپش قلب، تنگی نفس و حس اینکه الانه که زندگی تموم بشه. اگر قبلا تجربه پنیک داشتی، حتی همین ویدیو هم میتونه ناراحت کننده باشه، اما واجبه که اطلاعات داشته باشی. نکته مهم اینه که بفهمیم چه اتفاقی داره میافته. پنیک یک پاسخ بیش از حد به یک خطره. اتفاق از آمیگدالا در مغز شروع میشه، جایی که مغز خطر رو درک میکنه و ساخت آدرنالین رو تحریک میکنه. آدرنالین باعث افزایش ضربان قلب و تنفس میشه که برای جنگ یا فرار اکسیژن بیشتری به عضلاتت برسه. این تنفس زیاد شرایطی مثل گزگز و بی‌حسی دست هم ایجاد میکنه. حمله 10 دقیقه ای به اوج میرسه و بعدش قسمت جلوی مغز کار رو دستش میگیره و به قلب آرامش میده. گاهی نشونه هایی در محیط که ما رو به یاد تجربه های تلخ گذشته میندازن میتونن باعث حمله پنیک بشن. این پست هم بفرست برای اون دوستت که این روزها خیلی تحت فشار و اضطرابه و فاکریش کن.